Did it come from bats? آیا ویروس کرونا از خفاش آمد؟ آیا پای حیوان دومی هم در انتقال ویروس به بدن انسان در میان بود؟ آیا بازار ماهی ووهان منشأ شیوع بیماری بود؟ برای یافتن پاسخ این سوال‌ها، کارشناسان سازمان بهداشت جهانی ماه آینده به ووهان سفر خواهند کرد. هدفشان کشف واقعیت است، اینکه ویروس از کجا آمد و چگونه پخش شد. آنچه تا کنون می‌دانید، 3 ژانویه 2019 چین تحقیق درباره ویروسی را آغاز کرد که ده‌ها نفر را در ووهان مبتلا کرده بود. یک هفته بعد، رسانه‌های چینی اولین مرگ بر اثر این بیماری را گزارش کردند. 2 ماه بعد، سازمان بهداشت جهانی اعلام کرد که این ویروس عالمگیر شده. در ماه سپتامبر، شمار جانباختگان در جهان از 1 میلیون نفر عبور کرد. نیمی از آنها در برزیل، هند و آمریکا بودند. در ماه نوامبر، آمریکا اولین کشور با بیش از 250,000 جان باخته شد. در نهایت، کمتر از 2 هفته پیش، اولین واکسن تایید شده کرونا به مارگارت کینان در بریتانیا تزریق شد. اما تا کنون منشأ این ویروس مشخص نبوده. سال گذشته، لی وندلینگ، پزشکی در بیمارستان مرکزی ووهان درباره شیوع یک بیماری اسرارآمیز جدید به همکارانش هشدار داد. اما پلیس او را به دروغگویی متهم کرد و به اتهام نشر اکاذیب از او تحقیق شد. چند ماه بعد این پزشک بر اثر کرونا درگذشت. تلاش‌های چین برای کم اهمیت جلوه دادن این بیماری و خودداری این کشور از ارائه اطلاعات شفاف به سازمان بهداشت جهانی منجر به اتهام‌هایی از این دست شده. تلاش‌های چین برای پنهانکاری، فریب دادن و سرپوش گذاشتن روی شیوع این بیماری منجر به همه‌گیری آن در سراسر دنیا شد. ادعاهایی هم مطرح شده درباره اینکه این ویروس تصادفاً از این آزمایشگاه در ووهان به بیرون دست کرد. اما کسی نمیتواند با اطمینان صحت این ادعا را تایید کند. تابستان امسال 2 نفر از سازمان بهداشت جهانی به چین رفتند، اما برای گرفتن مجوز دسترسی به ووهان با مشکلاتی مواجه شدند. خیلی مهمه که دولت چین از خودش شفافیت نشون بده تا دانشمندا بتونن به جواب سوالشون برسن. خیلی مهمه که همه طرفا با هم به صورت باز و شفاف در ارتباط باشن. دانشمندان میگویند یافتن حقیقت درباره چگونگی شیوع این ویروس میتواند به جلوگیری از تکرار وقایع مشابه در آینده کمک کند. باید دید دولت پنهانکار چین این بار چقدر در راه به ثمر رسیدن این تلاش ها همکاری خواهد کرد.